حقارت نکن حقارت نکن حقارت نکن التماس حقارت نکن حقارت نکن التماس برای الان میشه 58 سال 58 میشه من در همینجا زندگی دارم همینجا موسرکه هست مردم میگن که قبلا موسرای تازه بود بو نمیکرد اینا میگن بو میکند راه حل چی است با اساسی که حاضر میشه 5% دوری زیادی میپرتن مرد گوش میکشه موسش همینجا ولی فهمیدم همین کی این اطراف زبور محکم کرده محله جمع کردن به اساسی که موسر نه همین زبور کی برداشت از زبور میگیره این زبور ورمینه نه این مثل سما زخمت است که اجازه نداره ایندا کی سما زخمت کرده من داره حجت کی حجت داره همینجا بعد میزنه چند سو پورا دادن ما تا حالا با پورا کار کردگی نیستیم خدا را شکر کامera که اونجا حقیقت چی گفت آمک جان درود بیننده عزیز شبکه اجتماعی دلیر مالی امیدوارم شما خوب و خوش هستین ماه شریف رمضان مبارک باشد البته در روزهای رمضان من نمیخواستم چنین موضوع بحث برانگیز و چالش برانگیز و پر سر و صدا مطرح شود ولی وقتی که ساکنان دهه ارباب خاتون ناحیه سینا از ما چند روز اخیر دعوت کردن توسط شبکه‌های اجتماعی و زنگ‌های تلفنی که ما بیایم برای بحثی میدان پرتوگاه این دهه را بررسی کردن و ما مجبور شدیم آمدیم ولی طرفا جمع شده ایستادن هر دو طرف فکرشون برابر میگن و ما کوشش میکنیم که همچون روزنامه‌نگار بی‌طرفی را اختیار کنیم و از دو طرف فکرای برابر به گوش مسئولین و مقامات‌های دخلدار برسانیم که در این ماه شریف رمضان برای حل پرابلم ساکنان دهه ارباب خاتون هر چه زودتر برسند. همین پرتوگاه ما رو مثلا بررسی کنیم. مردم زندگی میکنن. خب در اساسی خودشون در پیش خونه خودشون ما سیمکا نه خشم کی که مردم نمیونه سیمکا کنن من آدم محله سیمکا نکش بیتا ما سیمکا میکنم ما سیمکا چه حق ندارم شما جای جمعیتی اومدین شما جای جمعیتی اومدین جمعیتی پیش خونه ما سیمکا کن خونه شما این همین خونه منه جای خب بس مردم دیگه مال یک لحظه بس یا لحظه بس یا لحظه بس یا لحظه بس یا لحظه بس شوال ما است گپ زنم پیش کامera دا گپ زنین ما پیش کامera گپ نمیزنم برای چی اساس بیو پاس نوشن بسن آرام شو همین رمضان شما حق هست که طریق آرام شو یا لحظه بس پیش خونه من نمیم نه یا لحظه همه بس اپا جان مرا گوش کن خونه چه در جای نه کوچه داوس نه بعد تو پوشکا پیش خونه ها کدمون چی بدا پیش اپا جانی من اینجا اول بود پیر مردن 5% اپا جان یا لحظه بسن برادر یا لحظه بسن ما برای مصلحت اومدیم یا لحظه بسن اپا جان یا لحظه بسن ما برای مصلحت اومدیم یا لحظه بسن خاطر التماس یا لحظه چی خیلی زندگی زلالم دایا کس نمیشه زلال تا نرسون زلال نمیرسونم گوش کنید یا لحظه یا لحظه خب تمام اپا جان حلال بستم بنا میخواد تاویستونا کو کورپار انا میخوام میکنم بخوام میرم بنا اپا خب بسم التماس اپا خب بسم ابری پیش کوچه خودتون دبری پرتوی اما خب بسم کتاگی نکنم کتاگی نمیکنم خب بسم نرسوندم 61 سال شد من در یا لحظه خب بسم التماس مرا گوش خب بسم اکا و بای اکا خب بسم در بدر پول جمع اپا شما ایستادین فقط شما خب بسم ما گپ زنم شو یگم کد میویم ماشین زفت میکنه بسرا میبره تو داری خدا داره میبره یا لحظه خب بسم نه گوش که خب بسم اکا خب بسم بخشش خب بسم تمام اپا جان اکا خب بسم شما آدمگری هم نداره هیچ کس اپا شما میخواید که مش خانه‌تون در مصر نباشه فهمو شما چند سال شد در اینجا زندگی شما چند سال شد اینجا زندگی میکنید 25 سال شد اینجا زندگی جایی که مردم مصر میپرتای کجا یک بار ما نشون دهید کجا در مصر میپرت یا لحظه بس نبود هیچی نبود پیش فهمیدی کجا در میپرتای مصر نفس میگیره دادری خونه مصر کجا در میپرتای مردم ما کجا میدونم رئیس محله برام نه هازی در پیشتر جای مردم را دعوت کرده این مردم آدمگری ندارن
من برای یکم شده از شما پرسیدستم از شما یکم شده پرسیدستم آدمگری داری که حاض خونه جا 50,000 تو میفروشی شو بعد علیه کتگی میکنی آدمگری داری ما نداریم آدمگری نمیکنیم میگه انا نگاه میکنیم خونه افراد ما خونه نمیکنیم خی عند مصر نکنیم مادر جان من یک آدم بر یکم از شما پرسیدستم هیچ کنه یکم از شما پرسیدستم همین جایی که مصر از شما حجت دارین یا نه حجت به نام شما من نکنم یک بار شناس شم برای سون گفته شده بله 50,000 سون پول میفروشه شده کی میخره ایران همین کی میخره این زمین نداره ما ایجاد شما حجت دارین نداره بیاین یک بار همین کانالیزاسیون توالت از کی اومدگی است کانالیزاسیون توالت از کی اومدگی است صدقه خوبی کنه چای محمد آی توالت کی جو میاد تو چیکار داری آی توالت فقط دست بگیره با نشاک فقط دست بگیره با نشاک التماس قانونی کردن بیتونی دولت خانه شما اینجا یکا همینجا حجت داره شما که دیوار شما باشه همینجا یا بار میگم شناس شم همین تریتوری از کی است مشرکه خب جای جمعیتی است نباشم اینجا چی است اینجا اینجا که 60 سال شد مصر 60 سال شد میادم خودش پریکراس نمیاد ناکی نمیجا مصر فهمیدی شما نامتون چیه زوکی سوکین این محله اینا حالا ببینید این تو 28 ساله خود ما یاد دارم که نمیجا مصر که خود یه لحظه بسین این دو نفر برای چی همینو محکم کردگی این دو نفر یه دلیل دارن نه میگن که بو میارتش خونه ما چیکار کنه که مسئله بو حل شود ما قانونیش میکنیم خیلی که قانون طلب میکنن ما هم که با طلب این رو بین اومده من اینجا از سال 58 میشه همینجا زندگی بیان دارم همه اینجا بیان اینجا بیان همه از سال چند شما زندگی داره اینجا الان میشه 58 سال 58 میشه من در همینجا زندگی دارم همینجا مصرکه هست مردم میگن که قبلا مصرای تازه بود بو نمیکرد اینا میگن بو میکند راه حل چی است پس راه حل اینجا راه حل همین خیلی گپ زنه اینجا راه حل همینه خلق اینجا گردی را رس میکنه هر روز دولت میاد اینجا میبره اینا مصرکه همینه کی روز کرده است همین دیوارا کی برداشت اسودی این دیوارا کی برداشته گه اسودی همین زبورا این مرد حجت نداره در اینجا در کلخوس هم در گجا هم هیچ نداره این غاره حاضر برنامه حاضر این استرایکش میکنه 50,000 تومن پول میفروشش من میدونم اینا را نه اینجا در کار ولی علاوه بسم الله نه فقط داد نزنه بردکی داد نزنه حق همسایه کمداری داد نزنه و اینا همسایه گره نمیفهمن هر دو نفر تو اینجا هر دو نفر نه دو کس اینجا صحبت شما محکم کرده دو کس پیش کامera da گپ زنه بید دو دیگه حالین دکی جا کی نمیاد گپ زنه اکا داد نزن اورون گپ زن پیراجش کی بیا یا پیراجش کی بیا چیکار کارم چیا داد نزن داوسنا کوچام داوسنا موسرم دای جا گپ گپ نزن یا برا پیراج گذاشتم سالی دو نفر گپ زنه الهیدا دو نفر شما طرف من طرف هیچ کنه من طرف هیچ کنه بیا اینجا شما اینجا اکا اینجا زنا کرد گپ نزن بیا اینجا اکا بخشش اکا شما اینجا اکا شما اینجا دو کس بخشش بخ در رقم جو شما که گپ زدن تمام بس بخشش نه بس سیونکا گپ میزنن دو کس نیست سیونکا گپ میزنی داد نزد این سیونکا گپ میزنی شما هر دو در همینجا تولد چیرگی شما در همینجا تولد چیرگی شما هم در همینجا تولد چیرگی همینجا جای مصر بود اینجا دوره قانون خب بس کامera گپ خب گپ زن خب نوهی رو دکی بود پرتوگو اینجا همین کوچه ما بود آها این محله اینا پیش دکتر خونه دا بود خب جنا بود این اینجا تو خودت پول جمع کن تو ایمینا تو پول جمع کن دفتر تو همینجا جای مصر بود یا نه اکا همین کنی آخه دفتر تو آخرین بارش برادر جان همینجا جای مصر بود یا نه حال شما اینا محکم کرده همسایتون شما ولید دقیقه شما مصر تو کجا میبرید جمع میکنم بی خالص داد ماترول پول میتیم بعد دروغ میگه کجا نمیبرم مصر شو این همینجا میپاتو من خطیش گام میزنم در این کی نمیام محکم کرده بالی چاکیش کرده این توالت کی است این همین توالت این نمیاد بعد این بونه میکند
پیش خونه شما دایی بونا کار نمیکنه کلا دستی توالت میادم بونا میکنه اونیتازش در خونه شد راه حل چی است همین پیش خونه شده مصر شد راه حل چی است با فکر تو کجا دا باید مصر پلاشات کشا حل کنن جوش یوم مسئله حل کنن این کوچه شما نیست کوچه اینو نیستی کوچه این کوچه دام اکا این مصر اینو میگن که از 60 چند سال هم جای مصر بود شما میگن که نه جای مصر همه کوچه 15 کس میپارتیم کل جامعه کرد مصر میگن میپارتیم نه که اساسی که حاضر میشه 5% زوری فیزیوتی میپارتیم مرد گوش میگه مصر شما همین پارت ولی فهمیدم همین کی این اطراف زبور محکم کرده محله جمع کردن به اساسی که مصر نه من همین زبور کی برداشت از زبور میگیریم این زبور ورمینیا نه این مثل سما زخوت است که اجازه نداره ایندا کی سما زخوت کرده کی وجود داره همینجا برنامه همسایه است نه از نام نداره خونه جدای ده حسنای خود خونه پدرشای فهمیدی اینو اینجا خونه پدرتون است خونه اونو وسط اما همچی یک پیری روزگار دیده به نظر شما راه حل چی است که همین همسایه‌ها به هم بیان راه حل چی است راه حلش اینا میگه همه دو کسا اگر دیگه همه روزی هستن برای همه جا مشارکت من از سال 61 سال شد من در همه جا مشارکت میپرتم اپا جان راه حل چی است با فکر شما این طرف راه حل چی است مردم کجا مصر شو پرت کجا مردم مصر شو میگیره جاگت خام میرم بالا می خدا بینیم انا خکده خام میرم مردم کجا برات مصر شو برا رئیس محله داریم پیش مکتب میگه جای مصر کنه شما مصر minut bir سوالش چیم رئیس محله نخافین دست یا minut demaya سوال چیم میادم فهمیدی ای یانگا سوالش نه چی سوال بگی کی من کورپا ekmeğini خون میرم یاد خبرش چی سوال توی کاردگی یاد خبرش چی سوال اوخی همه کسال بونا کرد تو همه کسال بونا کرد تو ایروز کلین کردی من اینمی جامدم سومون او زده سبود گفتم سومون جون او نزدیکی دو چند ماشین شای بنا می خدا ولی بشم شوی من ای کار میوی از سفیلو رو میگیره میبریم او میشپیم بوی دو دکو من سومون نکردم گفتم که سومون او نزدیکی همه چنگ خونت میدروید ایروز کلین کردی بعد همه کورا کردستی نکی ای کورا ای با اما شما همچی پیر ولی عده خیر قبسین شما همچی پیر نمیشد که با مقامات و مصلحت کنین هر دو روز پس اومده برام مثل شهر شما سینودا دارید داخل شدین تو هر دو روز پس اومده برام این جای این مرد اینجا خوجه زمین نداره هیچ اون زمین مادر جان لحظه بسین تمام مادر جان مادر جان لحظه بسین رنگ شهری دوشنبه شما الان نوع سینودا در اومدین آخه نه همین چند متر باید مسافر سوالی ما در یک دقیقه جواب بدین شما در همین اینا ما سوال شما دادیم چند متر بوسه در همین نه اوشیانا در اینا خدمات مخصوص معین میکنن در همین نه اوشیانا ها یکم اوشیانا جا مصر پلاشات که ما هممون میدونه ولی دقیقه بسین اگر نه مثل شهری دوشنبه هیچ کس پول جان نمینا مصر بر 3 سال شد با من دویدم پول جان کردم نوحیه سینا در اومده گه ما شما نمیشد که یا دقیقه بسین نیم شد شد میخورد نیم شد مادر جان یک سوال تونتیم حقارت نکنید اگر همون پولی ترد بوده که من بخرم زهر شده فهمیدی مادر جان سوال من به خدا با این تهمتت گفت جواب بدی پیر جنگ نشین خدا خار بشه فهمیدی خارت کنه ما کامera میکنم من ژورنالیستم من روزنامه‌نگار حق نوارگیری دارم مرا برای نوار دعوت کردم با اجازه من حق نوارگیری دارم اینجا جای جمعیتی است خواهر جان ببخشید مادر جان آخران سوال من میتونم تمام آخران سوال من میتونم تمام 3 سال دا پول جمع اینو گو بگه که پول خوردی باید تهمتاش جواب میتونم آخران سوال من میتونم تمام شما دا سوال دیگه ندارم نه مثل شهر دوشنبه مادر جان آخران سوال من جواب تن تمام نه آخر در خدا نصیب یعنی دهن تجاب حقارت نکنید حقارت نکنید اوچه جان دعوت کردم الله حکومت نمیگیری بیاری شما کی هستین اکا جان شما دو جمله گپ میزنید
چند سو پورا دادن ما تا را با پورا کار کردگی نیستیم خدا را شکر کامera کامجا حقیقت چی گپ رئیس محله آمک جان دینا رئیس محله میشه بود کاری دولت های داد نزنه داد نزنه داد نزنه آرام گردن نه دست نزنه خاله جان دست نزنه دست نزنه نه دیگه را جان شما میزنم شهربندم بیار دیزه مرده که به مرده گاب زنه مسلیحت کرد دهمان نکنه که پول مردم خورده مرده که بیارده بدانک مسلیحت کنه برای این مزاره که چون دست راه حل چی است باید مصری محله کجا شود همون رئیس محله حکومت چیزی گوید کجاست اگر همین جا را معین کنن یکی هم جای اوله را معین کنن دولت چیزی گوید مقامات چیزی معین کنن دولت بیایم ما نمیمونم اینجا خونه است چند ساعت پس کجا اگر که دولت همین جا معین کنه گفتن نشه معین کنه با آن شرطی که خودشو جمع میکنن گیر سمن میکنن خودشو هر ماه پول جمع میکنن کدمش میکنن همین کوچه نکی ماه نه یک هفته پس باید برورن نه یک هفته پس باید برورن من تلفن میکنم که ها بیای بره یا پول بتیک بوده که من بخره با این پیر خراب و من تهمت حقوران نکنه فقط خب میگو خب دوامی گپ کن تهمت بای تهمت شون جواب میتای یعنی اگه راه حل اگر مقامات همینجا را معین کنه هر هفته برورن همین خود شو همین کوچه تلفن کنه بیا بگیره بره بس شما مصرتون کجا میبرین اگر اینا اینجا پس نشما این میه عربا چه های چند قاموس دارم پول میتم 5 میتم 10 میتم همون بیچاره میبره ببینه تکی خشرو این طرف مقامات های داخلدار شما کجا مراجعت کردگی تو حاضر اگه اونجا مکتوب عریضه یک دقیقه مقام کجا مکتوب کردین ما دینا همجا آدم آوردیم گفتن که ما روی میکنه بیان کامera کنن در حقیقتا همینجا مصر بود نبود ما از شهربندا سخناش ما بشنویم ایره ما حل میکنیم این روی حل شونده دینا همجا رئیس محله همین زنکه شوش خودش من خودم گپ زدم مسئولیت کردم گفتن که هم خیلی قانون طلب میکنم که قانونی بیای بکنینش شما مقامات اجرایی حکومت ناحیه سینا مراجعت کردین نگم مراجعت کردیم دینا مراجعت کردین اونا کجا را معین میکنن جای پرتو کجا عریضه کردید شما این همی حکومت سینا دا جای مصر کجا معین کردن جای مصر اینجا میان سیونکا میکنن میگن که نمیام میکنیم جو دکمه نداشتم میخیزن میره و این شش ماشین هم خلا دورم دام بعد شش ماشین شما مصرتون کجا میبرین اونم جا دالین چو پرا در خونه تون جمع کردید خونم جا پرا خونه شما کجا در خاله جان شما خونه شما کجا در بو خونه شما میره خاله جان یک آدمی دیگه هم با گاز نه برای که فقط بو طرف خونه شما میره یا نه دود باشه میره و دود باشه بو چی کجا در خونه شما این قواخ مصر کجا بود این قواخ مصر کجا بود همینجا بود بعد این آدین همسایه میگه که اینجا نپرتیم دیگه و چند نفر دیگه هم مصر کجا میپرتین آزی میگن که قانونی کنن بیارن از طرف دولت قانونی کنن به جنگ و جنجال در همین رمضان نه ایو غم خورن نه ما غم خوریم بیاین ساز کنن قانونی شود قانونی دولتی کنن مثال بودکا بیارن ماشین دولت بیای برش شما اگه اون جای دقیق مصر پرتوی ندارین آزی نداریم همه میدونیم که نداریم فهمو یک سوال دیگه میتونم تمام این زبورا را کی برداشت اینجا جای مصر را که اگر زمین شما هم نباشه زبورا کی محکم کرد نه میخوام فهمم نزنین حق زدن ندارم چه جون نزنین رئیس میگه یگان جونی ما اینا بیا پیش دیگه جای مصر نیست همین جای فقط اینا بیا بریم یک تا دباغ فرعون اکنشون دادم حال فهمو значит نه فهمیدم значит همین جای دیگه روی حل یگانا جای مصر همیه جایی که حکومت شما هم چون شخصی کلانسولتر روزین که یک عریضه گروهی کنین مراجعه کنین به مقامات عریضه کنن پژالستا شما امضا میکنین هم چطور کنین نه این طرف نمیخواست از کردن شما فقط این طرف این طرف نمیخواست همین کرم این خونه شما کنی هم ده همین آخه روزی رمضان چند ماه شما را همیشه غم دادسته چند ماه شما آرام گردنین همه آرام گردسته تمام دیگه آرام همه نه ما غم دادم همه بخدو همین کوچه همه بخدو روی حال عریضه نوشم که محمد علی بیا بخدو روی حال عریضه میدونه سرم وای نه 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 آرام شو شما همینجا زندگی میکنید زبان نداره شما گپ زدن نمیتونید ببخشید همینجا زندگی میکنید اون طرف شما هم گپ میزنید شما همینجا زندگی میکنید همینجا ما نمیزدم خونه شما کجا داره چند سال شما زندگی میکنید
50 ساله چی با همین فکر روزیه که نوشا مقامات اگر معین کرد 3 روز پس برآورده برام است 100 فویزه یه روز پس گم میبریم عریضه میکنین دست جمعی 100 سلامت باشین جواب دین همین زبور کی برداشت اگر زمین شما نباشد زبور کی خب بو تف نکنه گفته آنه زبور کی برداشت چیکار داری اوخی زبور سمزخوت میشه این جای جمعیتی اگر زمین شما نباشه تا نیست این سمزخوت زمین شما هست اونجا زمینش من نیست من در زمین اینمی قدمی ام برام اینمی قجا میکنن من در کور نیست نه که 2 روز زنده ام همراه نفس حلال بکشم درست میگن زبور کی برداشت همین میخوام فهم تمام سری هم همه جومه همین سوالا جواب تن زبور کی برداشت من جواب نمیتونم در سوالو زبور کدوم هم سه برداشت گست اگه خود خونه شما برداشت زبور انا زبور شما برداشت زبور رئیس محله رو پرسیدم محکم کردم کی محکم کرد اگه اینجا خونه شما هم بود بخشش اگه اینجا خونه شما بود زبور شما برداشت زبان جمعیت برداشته که جمعیت کی همین کوچه سیمکا که سیمکا فول سیمکا خب هیچ کنه خولی از این طرف این طرف همین سیمکا همین از جو سیمکا خب انا این کوچه اون طرف جنجال همون طرف است همین نفره که کوچه اون طرف است جنجال انا این کوک سیمکا فول سیمکا خب ما 3 نفر فقط دیدم این طرف کنی دیگه رو 3 اویلا دیدم بودی اولاد دیگراش در کره کجا دارن دیگراش نیستن دیگر 2 اویلا او زنه نه اینو و یا با این برادر 3 اویلا از این طرف است بودی دیگرا کجا دارن همون طرف است کنیشان دیگراش اپا جان اپا جان کنی با دیگراش کنی در خونهشون میپرته اینجا برادر گوش که من ایسی گردون این خلق این طرف همین جا غوره زخمت کدگی خونه و در کدگی غوره انا همون غور گیجایش چکروپاتیه موسرشون در درنی خونه شونه انا همون حساب موسر خونه دارم جورای ما یک تا پیدا شد به طرف خب تابستون میشه در دسته بودا 6 تا نمیتونم بله خب حاضر نکم موسیقی من چیم که موسیقی مختم نکنه که برای موسیقی مریضم نه بله اینو در دورن شما دقیقه بخشش کردم هم پس میبرن میپرتم اشکبای گام میبرن میپرتم اینو برای که همه چیز میبرن میپرتم خونه هاشو دورن بله من تازه در بالای کراوت میشه دسته بود نفس کشیدن نمیتونم بله خب من آدمی رو رفتگی انا برای همین با آن شرط موسیقی اگر هویم کنم من کار ندارم لیکن که پامپس نمیبرن خب پامپرس نمیبرن یک پامپس نمیبرن یک اشکبای گاوشو بمر اشکبای گاو نمیبرن چیزای افلاس نمیبرن 3 این 6 سال 12 میبرن همه خدا اصولا میبرن میپرتم مردم بو اینا رو گوش میکنن چهارمش از مقامات درخواست میکنیم که هر 3 روز پس یا هفته پس آدم مصر برورن شما پول چه میتین هر 3 روز پس یا هفته پس برورن وقتی پلگریش هم 4 5 آدم میتید که آدم 20 میلیون حالا نمیتیم من گم نگم چیش میگیرم من همین تو گپ دهنگ مخدم همین فقط گپ من مخدم من که پامپس نپرتم شکم گاو کو نبیاد چون اخلاق نپرتم مقامات همینجا را جای مصر معین کنه هر هفته اومده برورن شما چند سال شد اینجا زندگی دارین؟ من عمرم در همین در 70 درآمدم در همینجا. اول همینجا مصر بود بو میکرد یا نه؟ برای چی مصر اول بو نمیکرد است؟ مصر بو نمیکرد که شکم نمیپرتوندن. پامپس نبود. گوری حرم نبود. طبقه یامد خوکتر بود. یامد مش پرو بود. سلامت باشین چون رحمتی کلام. سلامت باشین. ولی بیا نوشن در همین روزی رمضان. در همین روزی رمضان هر دو طرف به یک خلاصه میاد که یک عریضه دست جمعونه کنه. بخشش یک عریضه دست جمعونه کنه. همینجا اگر مقامات جای مصر معین کرد هر 3 روز پس یا 2 روز پس پول جمع کنن آمده برآورده بره همین در هر دو طرف راضی میشد اگر همینجا معین کرد دیگه شما کار ندارین بله که هر 2 روز پس 3 روز پس آمده بره نه اینجا آدمی مخصوص میمونه اینجا آدمی مخصوص میمونه اینجا دوشنبه شما داخل شدین دیگه یه روز میکنه 2 روز بالا میخواد پامپرسوش نمیرن که دستروی راه میریزن شما دارن بله بیا دقیقه نمیدونم این همین اولو صاحب نداره منو میخواد شما سینا در اومده نه آدی سینا درمت کوی انگا این پول معین میشه برای این می چند خونه هست کو چند خونه هست کو همش تقسیمات میکنه و پول بخواه نخواه
ولی برادرای طرف اکا بخشش ما این طرف روزی که اگر مقامات اومده همینجا معین کنه بله حکومت خودش نه اینجا رئیس محله دیگه دخل نداره اینجا مقامات حکومت دولت ناحیه سینا معین میکنه دیره همونو معین کنن شما دیگه مشکل ندارین فهمو کی بود اینجا 3 نفر این طرف اگر مقامات اینجا را معین کرد هر هفته پس اومده برو ورد موسرا شما دیگه راضی میشین با اساسی که پرتوگوی افلاس نفرته خب چیزای حرامش نفرته موسر خوکساش پرته هر هفته موسرش برو مرحمت فهمو یک دقیقه آدمای این طرف اکا بیا اینجا بیا اینجا بیا خیلی طرف شما چجان روزی که نباشن مقامات اگر معین کرد برابر شهر دوشنبه پول تین و آمده برن مصرتون همین خیلی روزی شما حقارت نکن برای که التماس پرابلم نشود نه چرا میزنن خودم